اگر تا حالا باقلوا نپختی و فکر میکنی پخت باقلوا خیلی کار سختیه، پیشنهاد میکنم که حتما این باقلوای باد بزنی رو که این روزا حسابی پرطرفدار شده رو امتحان کنی. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. یه باقلوای فوق‌العاده خوشمزه و خوش عطر و طعم آوردم براتون که پختش فوق‌العاده آسونه. بریم که با هم درستش کنیم. قبل از هر چیز برای تمامی باقلواها ما باید اول شهد رو آماده کنیم. 1 لیوان شکر رو به همراه 1 لیوان آب داخل قابلمه میریزیم، روی حرارت ملایم قرار میدیم. 3-4 تا دونه هل شکسته و 2-3 تا دونه چوب دارچین کوچولو رو میندازیم داخل شهدمون و اجازه میدیم که آب به جوش بیاد. از همون ابتدا لازم نیستش که شکر رو دائم هم بزنید. آخرای کار که دیگه شکر بیشترش حل شد، میتونید این آب و شکر رو حل کنید تا زمانی که شکر کاملا داخل آب حل بشه و به جوش بیاد. توی این مرحله من زعفرون دم کرده رو به میزان 2 تا 3 قاشق غذاخوری و 4 قاشق غذاخوری گلاب رو اضافه میکنم. اگر دوست داشتید که شهدتون غلیظ‌تر باشه، باید قبل از اضافه کردن زعفرون و گلاب، بعد از اینکه آب به جوش اومد، اجازه بدید 10 دقیقه بجوشه و بعد گلاب و زعفرون رو اضافه کنید. ولی اگر دوست داشتید که شهدتون رقیق‌تر باشه، بعد از اینکه آب کاملا به جوش اومد، زعفرون و گلاب رو اضافه کنید و بعد هم زیر حرارت رو خاموش کنید تا عطر گلاب و زعفرونتون نپره. من شهد رو میذارم کنار تا سرد بشه. توی این فاصله خمیر باقلوا رو پهن میکنم. من از خمیر هومینا استفاده کردم. خمیر رو که باز میکنید چند تا برگه های نازک روی همدیگه قرار گرفتن که به میزانی که میخواید باقلوا داشته باشید از خمیر جدا میکنید و روی مابقی خمیر رو حتما یه پارچه پهن کنید که خمیرتون در مجاورت هوا خیلی زود خشک میشه. کره آب شده رو روی یک ورقه باقلوا با برس میکشم و تمام سطح خمیرم رو با کره چرب میکنم. لازم نیستش که خیلی زیاد چرب کنید. در حد یه رومال معمولی کافیه. همونطور که گفتم خمیر ما چند لایه است. من 1 لایه خمیر رو به ابعادی که میخواستم به شکل مستطیلی برش دادم و روی سطح کار پهن کردم. یه مقدار خیلی کم روش پودر قند میپاشم و لایه دوم رو روی خمیر قرار میدم. بسته به مارکی که استفاده میکنید این خمیر ممکنه که یه مقدار اذیتتون کنه یا خیلی زود پاره بشه. حتما از برندای استفاده کنید که امتحانشون رو پس دادن و از برندای ناشناس استفاده نکنید که خیلی اذیتتون میکنه. ببینید به صورت باد بزنی من این خمیر رو پیچیدم و بعد با یک خلال دندون این خمیر رو به صورت باد بزنی فیکسش میکنم. از قبل فر رو با دمای 180 درجه کاملا داغ کردم. حتما قبل از کارتون اول فر رو گرم کنید. خمیر بعدی رو هم به شکل باد بزنی میپیچم. ممنون میشم اگر آموزش های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیش رو روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. دوستان اگر در حین کار دیدید که خمیرتون یه مقدار کم حالت پارگی پیدا کرد یا حالت ترک گرفته، هیچ اشکالی نداره. زمانی که 2 تا خمیر رو روی هم قرار میدید و کره مالی میکنید، اون چربی کره باعث نرم شدن خمیرتون میشه و زیاد شکل شیرینیتون رو تغییر نمیده. نگران این موضوع نباشید خیلی که فکر کنید حتما باید خمیرتون صاف و یک دست باشه. من روی این شیرینی ها رو یه مقدار با کره چرب میکنم. سینی رو هم از قبل چرب کرده بودم و شیرینی ها رو روی این سینی میچینم و بعد میذارم داخل فر به مدت 10 تا 12 دقیقه. بستگی به حرارت فرتون باید نگاه کنید. هر زمان شیرینی هاتون رنگش طلایی شد از داخل فر خارج کنید. شیرینی ها رو که از داخل فر در آوردید همونطور که داغ هستن داخل شهد سرد فرو کنید. 1-2-3 ثانیه بذارید داخل شهد و بعد هم بذارید کنار تا اون شهد جذب شیرینیتون بشه. شکلات سفید رو به حالت بنماری در آوردم. لبه های شیرینی رو اول داخل شکلات سفید و بعد هم داخل پودر پسته یا پودر گردو میزنم
و بعد هم شیرینی من آماده سرو هست. این هم از باقلوای بادبزنی ما که فوق‌العاده نرم و خوشمزه است. پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. اگر به شیرینی‌های فوری بدون فر و همزن علاقه‌مند هستید، پیشنهاد میکنم که این ویدیوها رو ببینید. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه با همه شما خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.